سلام رفقا، خوش اومدید به یک قسمت دیگه از سری آموزش‌های وردپرس. در این ویدیو قراره با یک ابزار فوق‌العاده به اسم لوکال WP آشنا بشیم. یه ابزار فوق‌العاده و خفن که برای اینکه بتونیم اون وردپرسمون رو روی کامپیوتر خودمون بتونیم راه اندازی کنیم و نصب کنیم نیاز داریم. الان شاید براتون سوال بشه چرا مثلا برنامه‌ای مثل زمپ و بقیه برنامه‌ها نه؟ چون زمپ و بقیه ابزارها یکم سنگین ممکنه باشن و یه موقعی اذیت کنن و خیلی مثلا وقتمون رو بگیرن و راه اندازشون هم یه ذره دردسر داره، مخصوصا اگر تازه کار باشید. ولی مثلا با لوکال خودش مثلا وردپرس نصب میکنه، دیتابیس میسازه، SSL بهت میده و حتی لینک زنده میسازه که سایت لوکال تو به بقیه هم نشون بدی و میتونیم توش چند تا سایت با نسخه های مختلف PHP داشته باشیم، مثل یک هاست واقعی. تو هاست واقعی میتونیم مثلا نسخه PHP مون رو تعیین کنیم، یعنی هم واسه تازه کار عالیه، هم واسه حرفه‌ای‌ها خیلی کارشون رو سریعتر و راحت تر میکنه. بریم که آموزش نصب این برنامه خفن رو داشته باشیم. واسه دانلودش توی مرورگرتون سرچ کنید لوکال WP و اولین سایتی که براتون میاد و باز کنید و با این سایت مواجه میشید. بریم که داشته باشیم. دانلود فور فری رو من میزنم و برای دانلودش ازم میپرسه که سیستم عاملت چیه و منو میزنیم. الان سیستم عامل این کامپیوترم ویندوزه و اسم، لاست نیم و واسه چی مثلا این رو نصب کردی و ایمیل کاری و بعد get it now میزنیم. از منم الان وارد میکنم که با هم دیگه داشته باشیم. خب دانلود داره شروع میشه و اگرم دانلود براتون اتوماتیک شروع نشد میتونید روی این کلیک بزنید تا شروع داشته باشیم. و الان این صفحه برام ظاهر شد که بپرسه از میخوای الان این که داری دانلودش میکنی کجا میخوای ذخیره بشه، که من نمیخوام ذخیره بشه و چون من دانلودش از قبل کردم و بدیم که نصبشم شروع کنیم. تا الان یاد گرفتیم چجوری دانلودش کنیم و از کجا دانلودش کنیم و بعد از اینکه دانلود شد فایل رو باز میکنیم و فرآیند نصبش هم انجام میدیم. ران. خب الان ازم میپرسه که برای همه کاربر نصب شه یا فقط واسه همین کاربر. میگم واسه همین کاربر نصب شه و مسیر ذخیره شدن فایل لوکال هم اینجا میتونیم ما تعیین کنیم. اگر اینجا خودش پیش‌فرض گذاشته که توی قسمت برنامه ها به اسم لوکال، حالا میتونیم براوزر بزنید و هر جایی که دوست داشتید فرآیند نصبش و فایلاش اونجا قرار بگیره. الان دیگه میذارم همون خودش بمونه و این اینستال من میذارم و منتظر میشم فایلاش نصب تو اون مسیری که تعیین شده. خب با موفقیت نصبش انجام شد و برنامه تو دسکتاپ هم ایجاد شد. میذارم همین ران لوکال بمونه و اگه دوست داشتید میتونیم برش داریم که اجرا نشه. من میخوام اجرا بشه برای اینکه فیلمشو زدم. خب منتظریم برنامه لود شه تا با یه سری از گزینه‌هایی که داره بیشتر آشنا بشیم و معرفی کنم بهتون. چون من این برنامه رو از قبل نصب داشتم، برام مثل شما که دفعه اولتونه نصب میکنید شاید اولش یه چیز دیگه بیاد که مثلا میگه با قوانین برنامه موافقی، یه تیک فکر کنم داره میزنید و اگریو میزنید که بله من موافقم و یک صفحه دیگه ای میاد که میگه اکانت میخوای بسازی، کریت اکانت براتون ظاهر میشه و میتونیم بسازین. اگرم نخواستین یه ضرب در بالا سمت راست داره، اونو میتونیم بزنیم و وارد این
فضا میشید. خب این قسمتیه که ما میتونیم کرد نیو سایت رو بکنیم، یعنی ساختن یک سایت جدید انجام بدیم و میگه که آقا به نظر اینجا هیچ سایتی هنوز نساختی و این قسمت ما سایت رو میسازیم. یه بخشایی هست اگر مثلا سایت ها رو بسازیم یک فهرست باز میشه که میتونیم سایت های مختلف رو دسترسی بهش پیدا کنیم و یه سری تنظیمات خاص خودش داره که باش آشنا میشیم. تو قسمت بعدی در کانکت، این قسمت مخصوص اتصال به سرویس های هاستینگ، یعنی که آقا لازم نیست کل دیتابیس و فایل‌های رو دستی و ایمپورت و اکسپورت کنیم. با چند تا کلیک ساده میتونیم سایتمون رو بین کامپیوتر و هاست جابجا کنیم. ویژگی که میتونه بهمون بده اینه که سایت لوکال رو به سایت اصلی میتونیم انتقال بدیم و سایت آنلاین رو بیاریم توی لوکال برای ویرایش و تست. حالا میرسیم به قسمت بلوپرینت و یه توضیحات میدم که آقا آشنا بشین. این بخش چیه، بلوپرینت چیه، اد چیه، ساپورت که هیچی، more from VP engine چیه و add local site. add local site همونیه که تو این قسمت هست، local site هست. اگه کلیک کنیم create new site همون بخش باز میشه که اینجا باز میشه. بعد قسمت کجا بودیم؟ کانکت رو بهتون گفتم که مخصوص اتصال هاستینگ و سرویس های هاستینگ. بعد بلوپرینت هم یه جور قالب آماده است که سایت وردپرس ما با تمام تنظیمات، پلاگین، قالب، حتی محتویاتی که مثلا توش قرار دادیم آماده است. یعنی لازم نیست که مثلا یه سایت مثلا وبلاگ داریم میسازیم یا سایت فروشگاه داریم میسازیم یا شرکتی داریم میسازیم یا هر سایتی، لازم نیست که 100% مثلا وردپرس خالی نصب کنیم. همراهش میتونیم مثلا بیایم یک وردپرس نصب کنیم و توش چند تا پلاگین، چند تا تنظیمات خاص و تم، فونت و غیره روش سوار کنیم و با عنوان بلوپرینت بذاریم اینجا و ازش میتونیم چندین سایت از روش بسازیم. دیگه قالب وردپرس خالی هم نیست، یه چیزایی روش هستش. و توی قسمت بعدی در واقع پلاگینا و کمک اختصاصی لوکاله که امکانات و قابلیت بیشتری بهمون میده. یه جوری مثل همون افزونه توی وردپرسه، ولی این برای خود برنامه است که قابلیت و چیز خفن بیشتری بهمون میده. و قسمت بعدی هم که ساپورت که لازم به توضیح هم نیست. more from VP engine هم مربوط میشه به ابزارها و سرویس های اضافی که خود VP engine ارائه میده. یه جور بیسینیه واسه امکانات خفن که بشه تو پروژه‌مون استفاده کنیم. و دیگه بخشی دیگه نیست، فقط با کریت سایت نیاز داریم که دیگه باش آشنا بشیم. خب بچه ها با بخش های مختلف برنامه که چه قابلیتی دارن و چی کار میکنن آشنا شدیم. الان فقط بخش ساختن یک سایت روی لوکال مونده که تو ویدیو بعدی راه اندازی و نصب وردپرس رو یاد میگیرید. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه. و تا الان چی یاد گرفتیم؟ اگه خلاصه با هم دیگه پیش بریم، نصب و راه اندازی یک برنامه به اسم لوکال رو یاد گرفتیم و نحوه آشناییت با برنامه که گزینه‌ای که داره دقیقاً چی کار میکنه با گزینه‌ای که ما سر کار داریم. و در نهایت رسیدیم به کریت نیو سایت که بتونیم سایتمون رو روی برنامه لوکال نصب کنیم. تا ویدیو بعدی که نصب و راه اندازی وردپرس هست، خدا نگهدار.